اگر خودتان خدمت امیرالمؤمنین علیه السلام نمی کنید، شما یک موقف ولایی، یک کار در راه نصرت حضرت زهرا سلام الله علیها انجام نمی دهید، چرا یک کسی دیگر اگر میخواد انجام بده در برابر او جبهه میگیرید؟ شما ملاعن، شما فسقه فجره، شما در برابر این همه بدعتها کفرهای خامنه‌ای نه تنها ساکت هستید، همیاری هم میکنید. میدانید که امروز مردم ایران از دین برگشته، علتش کیست؟ علتش خامنه‌ای و خمینیه و علتش سکوت علمای شیعه است. خود خامنه‌ای در سخنرانی‌های خود مکرر متذکر می شود که اگر این نظام سقوط بکند بزرگترین لطمه را روحانیت می‌خورد. کاملا این درسته، کاملا این درسته، چون روحانیت آمده گدای در خامنه‌ای شده، چون روحانیت آمده مانند سگ دم میزنه بر دربار خامنه‌ای. به این خاطره و الا اگر روحانیت حسابش را از نظام ایران جدا می‌کرد، خامنه‌ای سقوط بکنه نکنه، روحانیت و مرجعیت حوزه علمیه پابرجا میماند، چون حساب اینها جدا میشه.